Frankenstein by Mary Shelley. Retold by Margaret Tanner. فرانکیستاین نوشته مری شلی، بازنویسی شده توسط مارگرت تانا از انتشارات میلان. فرانکیستاین بدون شک یکی از ماندگارترین رمان‌های علمی تخیلی تاریخ ادبیات جهان است که در ایران به دکتر فرانکیستاین معروف است. نویسنده این اثر شگفت‌انگیز خانم مری ویلستونکرافت شلی یک رمان نویس انگلیسی بود. وی در سال 1797 در سامستاون لندن به دنیا آمد و در سال 1851 در چستر اسکوئر لندن درگذشت. 7. I begin my work. After a few days, I was in the beautiful city of Strasbourg. Henry knew the city well. He showed me the beautiful old buildings. We were happy together. 7. کارم رو شروع کردم. بعد از چند روز در شهر زیبای استراسبورگ بودم. هنری شهر رو به خوبی میشناخت. اون ساختمان‌های زیبای قدیمی رو به من نشون داد. ما با هم خوشحال بودیم. I found a house outside the city and began my terrible work. Henry was busy at the university. خانه بیرون شهر پیدا کردم و کار وحشتناکم رو شروع کردم. هنری در دانشگاه مشغول بود. I was able to start quickly. But how I hated my work. میتونستم سریع شروع کنم، اما حالا از کارم متنفر بودم. This time, I knew what I was making. I knew I was making a monster, not a beautiful woman. این بار میدونستم دارم چی میسازم. میدونستم که دارم یک هیولا میسازم، نه یک زن زیبا. The smell of blood and death made me feel ill. I hated talking to the men who brought me dead bodies. They were wicked men. بوی خون و مرگ حالم رو بد میکرد. از حرف زدن با مردانی که اجساد رو برام می آوردن متنفر بودم. اونا مردان شروری بودن. I knew my work was wicked too. But I went on. I had to. میدونستم کار من هم شرورانه بود. اما من ادامه میدادم. مجبور بودم. Once more, I began to put the parts of bodies together. یک بار دیگه شروع کردم به کنار هم قرار دادن اجزای بدن. Of course, I did not tell Henry what I was doing. But then, he found out everything. It was because of my carelessness. البته من به هنری نگفتم که دارم چیکار میکنم، اما بعد همه چیز رو فهمید. اون به خاطر بی‌احتیاطی من بود. The female monster was almost complete. In a day or two, I would give her the spark of life. هیولای زن تقریباً کامل شده بود. یکی دو روز دیگه شراره زندگی رو به او میدادم. I had not seen the monster, but I knew he was near. He was waiting for me to finish my terrible work. من هیولا رو ندیده بودم، اما میدونستم که اون نزدیکه. اون منتظر بود تا کار وحشتناکم رو تمام کنم. One night I was working late. I was very tired. Suddenly there was a sound outside the room. I turned in fear. یک شب تا دیر وقت مشغول کار بودم. خیلی خسته بودم. ناگهان صدایی بیرون اتاق بود. با ترس برگشتم. Go away, I cried. It is not finished yet. You can't come in. It will be ready in 2 or 3 days. فریاد زدم. برو پی کارت. هنوز تموم نشده. تو نمیتونی بیای تو. 2 یا 3 روز دیگه آماده میشه. This is your friend, Henry, a voice said. I've come to see you. Why can't I come in? What's the matter? صدا گفت. منم دوستت هنری. اومدم دیدنت. چرا نمیتونم بیام تو؟ مشکل چیه؟ To my horror,
The door opened and Henry came into the room. I had forgotten to lock the door. در وحشت من در باز شد و هنری وارد اتاق شد. یادم رفته بود در رو قفل کنم. Why, Victor? What are you doing? Henry cried. He looked around the room. I did not know you had a laboratory here. هنری فریاد زد. چرا ویکتور؟ داری چی کار میکنی؟ او به اطراف اتاق نگاه کرد. نمیدونستم تو اینجا آزمایشگاه داری. What a terrible smell. There is blood everywhere. Why? Oh my God. What is that smell? چه بوی وحشتناکی. همه جا خونه. چرا؟ اوه خدای من. این بوی چیه؟ Don't look. Don't look, Henry. I cried. No one must know. No one must know. فریاد زدم. نگاه نکن. نگاه نکن هنری. هیچ کس نباید بدونه. هیچ کس نباید بدونه. But Henry was already staring at the female monster. اما هنری قبلا به هیولای زن خیره شده بود. What is this terrible thing? He whispered. Is it a woman? Is she dead or alive? Have you killed her, Victor? Are you mad? اون زمزمه کرد. این چیز وحشتناک چیه؟ یه زنه؟ اون مرده یا زنده است؟ آیا اونو کشتی ویکتور؟ تو دیوونه ای؟ At first I could not speak. I put my face in my hands and began to cry. اولش نمیتونستم حرف بزنم. صورتم رو بین دستانم گذاشتم و شروع کردم به فریاد زدن. Henry, you have found out my terrible secret. I have to do it. If I don't do it, the monster will kill again. هنری، تو راز وحشتناکم رو فهمیدی. مجبورم انجامش بدم. اگه این کارو نکنم، هیولا دوباره خواهد کشت. Monster? What monster? Henry asked. You are ill, Victor. You must be ill. هنری پرسید. هیولا؟ چه هیولایی؟ تو بیماری ویکتور. حتما باید مریض باشی. Perhaps I am, I replied. I must tell you everything. Henry listened to my story in horror and amazement. پاسخ دادم. شاید هستم. من باید همه چیزو بهت بگم. هنری با وحشت و حیرت به داستان من گوش داد. When I had finished, he looked at the female monster. Then he spoke. وقتی تمام کردم، او به هیولای زن نگاه کرد. بعد حرف زد. Victor, he said, you cannot give this creature life. She may be more wicked than the first monster. What if they have children? او گفت ویکتور، تو نمیتونی به این موجود زندگی بدی. اون ممکنه شرورتر از هیولای اول بشه. چه بچه هایی دارن. One day these terrible creatures may rule the world. No, it must not happen. You must destroy this creature, Victor. I will help you. یه روز ممکنه این موجودات وحشتناک بر جهان حکومت کنن. نباید این اتفاق بیفته. تو باید این موجود رو نابود کنی ویکتور. من بهت کمک خواهم کرد. No, Henry, I cried. The monster is near. I know it. He will have his revenge. He will kill you. فریاد زدم. نه هنری، هیولا نزدیکه. من میشناسمش. اون انتقامش رو خواهد گرفت. اون تو رو میکشه. I don't care, Henry answered. This creature must not live. Help me, Victor. Let us destroy this terrible thing. هنری پاسخ داد. من اهمیتی نمیدم. این موجود نباید زنده بشه. کمکم کن ویکتور. بذار این چیز وحشتناک رو نابود کنیم. Henry ran to the table and began to pull the wires from the body. Then he began to pull the body apart. هنری به سمت میز دوید و شروع کرد به کشیدن سیم‌ها از بدن. سپس شروع به جدا کردن بدن کرد. I was almost mad with terror. Then I picked up a knife and began to help him. تقریباً از ترس دیوونه شده بودم. پس یه چاقو برداشتم و شروع به کمکش کردم. There was a cry of pain and rage. The monster was outside the window. He smashed it open and jumped down into the room.
فریادی از درد و عصبانیت بلند شد. هیولا بیرون پنجره بود. اونو شکست و به داخل اتاق پرید. No, no, you must not destroy her, the monster cried. She is mine! She is mine! هیولا فریاد زد. نه، نباید نابودش کنی. اون مال منه. The monster rushed at me. His dry yellow eyes were full of anger. هیولا به سمت من هجوم آورد. چشمان خشک و زردش پر از خشم بود. As his hands reached out, Henry stepped in front of me. The monster, blind with anger, took hold of Henry's neck. همونطور که دستانش دراز بود، هنری خودش رو جلوی من کشید. هیولا که از عصبانیت کور شده بود، گردن هنری رو گرفت. The terrible hands held Henry until he fell dead. دستهای وحشتناک هنری رو نگه داشتن تا اینکه او مرد. What have you done? I cried. He was my dearest friend. Why do you let me live? Kill me too. فریاد زدم. چی کار کردی؟ او عزیزترین دوستم بود. چرا میذاری زنده باشم؟ منم بکش. No, I'll not kill you. Not yet, the monster replied. If I kill you, your unhappiness will be at an end. هیولا پاسخ داد. نه، من تو رو نمی کشم. نه، اگه تو رو بکشم غم تو به پایان میرسه. You have destroyed my bride. I will return on your wedding night, Victor Frankenstein. I will have my revenge. عروسمونو بود کردی. من در شب عروسیت برمیگردم، ویکتور فرانکیستاین. من انتقامم خواهم گرفت. The monster stood silently for a moment. He looked at the blood. He looked at the body that would never live. He looked at the dead body of Henry Clerval. Then he looked at me. هیولا لحظه‌ای ساکت ایستاد. به خون نگاه کرد. او به بدنی که هرگز زنده نمیشد نگاه کرد. او به جسد هنری کراول نگاه کرد. بعد به من نگاه کرد. They are dead, but you will live. You will live until I want to kill you, the monster said. هیولا گفت اونا مردن، اما تو زنده میمونی. تو زنده میمونی تا زمانی که من بخوام بکشمت. He kicked over the lamps that lit the room. Red and yellow flames began to rise. The laboratory was on fire. به چراغی که اتاق روشن میکرد لگد زد. شعله‌های قرمز و زرد شروع به بلند شدن کردند. آزمایشگاه آتیش گرفته بود. Good, the monster said. Soon nothing will be left, but by then we shall both be far away. هیولا گفت خب به زودی چیزی باقی نخواهد موند. اما تا آن زمان هر دوی ما خیلی دور میشیم. I felt his strong arms around me. His body had the smell of death. His skin was hard and dry. دستان قوی اونو دور خودم حس کردم. بدنش بوی مرگ میداد. پوستش سفت و خشک بود. With one jump he was out of the window. The monster held me tightly in his arms. He moved with great speed. با یک پرش بیرون پنجره بود. هیولا مرا محکم تو دستاش گرفت. با سرعت زیادی حرکت می‌کرد. I could not see. I could not breathe. I knew nothing more. نمیتونستم ببینم. نمیتونستم نفس بکشم. دیگه هیچی نمیدونم. امیدوارم از این داستان خوشتون اومده باشه و ادامه اون رو در ویدیوی بعدی ببینید. از اینکه تا انتهای ویدیو رو نگاه کردید از شما سپاسگزارم. اگر از اون خوشتون اومده لطفاً اون رو لایک کنید و اگر عضو کانال نیستید آن رو سابسکرایب کرده و دکمه زنگوله را بزنید. منتظر کامنت های شما هستم.